روزتون بخیر بینندگان بزرگوار. با پخش زنده یورونیوز فارسی همراه شما هستیم تا بیانیه آقای فیون، فرانسوا فیون، نامزد حزب جمهوری خواهان در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا رو بشنویم. خانم ها و آقایان، خانم ها و آقایان، به من اطلاع داده شده و من نامه دریافت کردم که برای 15 مارس به دادگاه احضار شدم برای پاسخگویی به قضات تحقیق. این دوره جدید، این پرونده جدید چند روز پس از آغاز تحقیقات قضات جدید روی این پرونده انجام شده. به نظر میرسه که تمام کارها داره انجام میشه و تلاش انجام میشه تا نهایتاً به نتیجه محکومیت برسند. ایشون باز دارن تاکید میکنن که این اتهاماتی که اونها به من وارد کردن رو من انجام ندادم و من چنین اتهاماتی رو قبول نمی کنم. اتهاماتی که به طور دقیق در این پرونده علیه من اعلام شده و من از پول و دارایی عمومی به شیوه هایی که اینها اعلام کردن استفاده نکردم. Et contrairement à ce qui a été dit, je n'ai pas été traité comme un justiciable comme les autres. آقای فیون تاکید میکنن از همون ابتدا با من برخورد قانونی و قضایی نرمال و مرسومی که با دیگران میشد با من چنین رفتاری رو نکردند. Le garde des Sceaux ne s'en émeuve. L'état de droit a été systématiquement violé. La presse s'est fait l'écho des convictions des enquêteurs et d'elle seule. Les arguments de fait que j'ai présentés n'ont pas été entendus ni relayés. ایشون میگن که در کل موجی علیه من بوده، حتی رسانه ها ترجیح دادند در این زمینه وارد عمل بشن و اتهاماتی که بر علیه من وارد شده بر روی اونها متمرکز بشن و اونها رو منتشر کنن و استدلال هایی رو که من بارها و بارها بیان کردم و صحبت کردم اینها رو نشنیدند. 2 jours avant la clôture des parrainages, entièrement calculé pour m'empêcher d'être candidat à la présidentielle et au-delà. تاکید میکنن این نامه احضاری که برای 15 ماه مارس، یعنی برای 2 هفته دیگه اعلام شده، یک جور نامه حساب شده است تا اینکه مانع از این بشن که من بتونم نامزد انتخابات ریاست جمهوری باشم. Nombre de mes amis politiques et de ceux qui m'ont soutenu à la primaire et ces 4 millions d'électeurs parlent d'un assassinat politique. تاکید میکنن که دوستان من، نزدیکان من و افرادی که در حزب جمهوری خواهان در انتخابات داخلی بارها و بارها از من حمایت کردن و میلیون ها عضو این حزب که من رأی دادن، همه از یک جور قتل سیاسی دارن صحبت میکنن، یعنی یک جور هجمه سیاسی برای حذف یک نامزد. C'est le projet du redressement national que je porte qui est expulsé du débat. C'est la liberté du suffrage et c'est la démocratie politique elle-même qui sont violemment percutées. Je veux qu'il ne subsiste aucun doute à cet égard. Je me rendrai à la convocation des juges. Je suis respectueux de nos institutions. تاکید میکنن من همچنان به عنوان یک شهروند با وجودی که اصول دموکراسی در حال حاضر زیر سوال برده شده به وظایفم رو انجام میدم و من حتما مقابل قضات در 15 مارس حاضر خواهم شد و تمام پروسه‌ای رو که برای من بر اساس قانون چیدن در اونها شرکت خواهم کرد. À ceux qui me suivent comme à ceux qui me combattent. C'est au peuple français que je m'en remets, parce que seul le suffrage universel, et non pas une procédure menée à charge, peut décider qui sera le prochain président de la République. Je ne céderai pas, je ne me rendrai pas, je ne me retirerai pas.
j'irai jusqu'au bout. ایشون تاکید میکنن آقای فرانسوا اولان که به هیچ عنوان منصرف نخواهند شد، کوتاه نخواهند شد، تا ته ماجرا را خواهند رفت. Ou de la présomption d'innocence. C'est de vous dont la volonté souveraine ne peut pas être annulée, annihilée, détruite. ایشون تاکید کردن که همچنان به راه خودشون ادامه میدن. پس آقای اولان اونطوری که امروز مصمم اعلام کردن همچنان نامزد حزب جمهوری خواهان و نامزد محافظه کاران در انتخابات پیش روی ریاست جمهوری فرانسه خواهند بود. ایشون گفتن که در مقابل قضات حاضر خواهند شد، اما همزمان به فعالیت‌های انتخاباتی خودشون ادامه خواهند داد و این در نهایت برای اینکه چه کسی رئیس جمهور فرانسه بشه، این در نهایت مردم هستن که باید تصمیم بگیرن، نه سیستم قضایی. Un pas après l'autre dans la voie du renoncement, du déclin, de l'oubli de ce qui fait notre grandeur nationale. La France est plus grande que nous. La France est plus grande que mes erreurs. Elle est plus grande que les partis pris d'une large partie de la presse. ایشون تاکید میکنن که فرانسه بسیار بزرگتر از ما هست، بزرگتر از اشتباهاتی است که ما انجام دادیم و بزرگتر از فعالیتات و اقداماتی است که بخشای رسانه‌ای دارن انجام میدند. Décide de son sort et de l'avenir des Français au moment d'une consultation décisive. Je vous le dis avec gravité, ne vous laissez pas abuser. Ne laissez personne vous priver de votre choix. ایشون تاکید میکنن به مردم که من از شماها میخوام که کوتاه نیاین، اجازه ندین که به هیچ عنوان به شما آزاری برسونن و اجازه ندید که به هیچ عنوان بر تصمیم شما تأثیری بگذارند. Malgré tous les tourments, ma famille politique le fera. Et au-delà d'elle, tous ceux qui croient qu'à la fin, seul le peuple peut décider. Oui, je serai candidat à la présidence de la République et nous tirerons de ces épreuves avec tout ce qu'elles comportent de juste et d'injuste. ایشون بار دیگه تاکید کردند که بله همچنان نامزد انتخابات ریاست جمهوری فرانسه خواهند بود و این در نهایت مردم فرانسه هستند که تصمیم خواهند گرفت. بینندگان بزرگوار، آنچه شنیدید بیانیه فرانسوا فیون نامزد حزب جمهوری خواهان و محافظه کاران فرانسه بود که تاکید کردند که همچنان نامزدی این انتخابات رو بر عهده خواهند داشت. این بیانیه پس از آن اعلام شد که اول مارس، امروز صبح اول مارس، نامه‌ای برای احضار به دادگاه برای ایشون و اعضای خانواده‌شون از سوی دادگاه صادر شده بود.